آخری دارد. عاشقی روی دیگری دارد. قصه عشق آخری دارد. عاشقی روی دیگری دارد. گاه آن روی عشق پنهان است، گاه راه از میان طوفان است. قصه عشق آخری دارد. عاشقی روی دیگری دارد. گاه فرمان دهد زمین بخوری، گاه فرمان دهد زمین بخوری. سیلی از دست بدترین بخوری. آی بی بی، آی بی بی، عاشقی روی دیگری دارد. سر 18 بهار پیر شوی. سر 18 بهار پیر شوی. بین دیوار و در اسیر شوی. قصه عشق آخری دارد. عاشقی روی دیگری دارد. فرمان دهد زمین بخور. سیلی از دست بدترین بخور. سر 18 بهار پیر شوی. بین دیوار و در اسیر شوی. یا که در شعله پریشانی مثل پروانه پر بسوزانی. آی بی بی، آی بی بی، آی ننه، آی ننه، آی ننه. عشق گاهی
سر جنون دارد، عشق گاهی سر جنون دارد، داستانی به رنگ خون دارد. ریشه عشق اگرچه افلاکیست، گاه در بند چادری خاکی. آی آی ریشه عشق اگرچه افلاکیست، گاه در بند چادری خاکیست. عشق بازوی پرورم دارد، عشق بازوی پرورم دارد، عشق بانوی بی حرم دارد. قبرت کجاست مادر، قبرت کجاست یا فاطمه؟ من عقده دلوانه کردم، گشتم ولی قبر تو را پیدا نکردم. زمزمه داری یاد میگیری. عشق بانوی بی حرم داره، گاه چشم تر از تو میخواهد، گاه چشم تر از تو میخواهد، گاه چشم تر از تو میخواهد. زخم میخ در از تو میخواهد. گاه شیرین ترین محدثه‌ای، گاه زخمی سخت حادثه‌ای. هم قرار است کوثرش باشی، هم فدایی حیدرش باشی. عشق گرچه هزار غم دارد، عشق گرچه هزار غم دارد، ماه پهلو گرفته کم دارد. عشق گرچه هزار غم دارد، ماه پهلو گرفته کم دارد. دوست دارد که بیقرار شوی، روی دل زخم ذوالفقار شوی. پیش محبوب دست و پا بزنی،
جای او فزه را صدا بزنیم یا فضة خذینی والله قد قتل ما فی احشایی فزه به دادم برس محسنم و کشتن بچم و کشتن باید اینجا جوان بمیری گاه روی از محرمت بگیری گاه چرا جلو علی رو میگیری عزیز دل من میگم چرا این روزه منه دیگه ادامه نمیدم تا الان هر کسی از من سوال میکرد من اینطور جواب میدادم که وقتی آمدن در کوچه بنی هاشم و ماجرای فدک خیلی بی احترامی کردن ولی من تا الان فکر میکردم سیلی نزدن سیلی زدن برای پشت در خانه بوده امروز اختصاص شیخ مفید رو نگاه کردم نظرم عوض شد از امام صادق روایت نقل کرده فخرجت والکتاب معها بیبی از پیش اولی آمد بیرون سند فدک دستشه اون ملعون ازل و ابد رو ملاقات کرد یا بنت محمد ما هذا الکتاب الذی معک این سند چیه این دست تو چه میکنه این سند فدکه هلمیه الیه بده به من نمیدم فابد ان تدفع بیبی سند فدکو پس نداد یه کاری کرد من نمیگم دلشو ندارم فقط آخرشو میگم روزه رو تقطیع میکنم روایت میگه وکانت حامله بیبی باردار بود نمیگم چه کرد ثم میگم و ترجمه نمی کنم امام صادق فرمود ثم لطمها آی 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 امام صادق فرمود انگار دارم مادرم رو میبینم گوشواره در گوشش شکسته یه پرده دیگه یه روزه رو بگم و بس دیگه یا زهرا همه ی روزه خونا میگن اگه مدینه بی احترامی نمی کردن کربلا کسی جرأت نمی کرد بیبی جان عصر عاشورا شد دخترکا با گوشواره و دستبند در بیابان میدویدن گوش ها همه خونی شده